در اینجا دو ایفاده است A و B. A رو ضرب نکردگن که همجور ضرب شمانده دادگن 9 ضرب 15 و B 9 ضرب 216. اگر میخوایم ما ایفاده داشته باشیم بعد پس فرق B میشه با چند برابر است. البته که شما چه کار میتونین ضرب میکنین 9 ضرب 5 چند برابر است 9 ضرب 216 چند برابر و تر میکنین. این البته که رقم عدد هم که کلان هستن مشکل نیست رفته میتونین. لیکن به فکرم مقصد از این سوال با قوس‌ها جدا کرده توانستن. یعنی من اگر B مینوس A رو نویسم و B و چی معنی داشتن از روی دادش داره و B 9 ضرب 216 طرحی 9 ضرب 15. یعنی به کلکولاتور همین مثال چقدر تسکر کنه میشد. چقدر که میبینین هر دو ایفاده یک عددی یک خیلی دارن. این هم چی میشود 9 است. یعنی من 9 رو از قوس بیرون گرفته میتوانم و در درونی قوس چی میمونم 216 مینوس 15 میشود. وقتی که من این رو اجرا میکنم چی میشود درونی قوس 9 ضرب 201. این البته آسان‌تر است و تر کردن و اکنون این ضرب نسبت به اینها آسان‌تر از ضرب کردن و از اینجا گفته می‌داریم که یعنی چه ضرب میکنه. البته یک ما دیدیم میتونه 201 ضرب 9 چند میشود 9 میشود 9 و 9 کرده 18 یعنی 1809. یعنی در مبین که 9 هست ضرب کردن آسان‌تر. یعنی آخرون واحد 9 به اولش 18 در بین 9 1809. یعنی این البته که ضرب کردن آسان‌تر است نسبت به 9 ضرب 15 9 ضرب 216 بعد تعارف اجرا کردن.